خیلی تو دایرکت دارم که میگم ما تیم فنی رو چیکار بکنیم. زندگی کردن امروز اینجا به شدت سخته، به شدت. چک 24 هم همین کارو میکنه. چک 24 هم همین کاره. بیزینس رو کلون میکنیم، بعد یه چیزی هم اضافه کنیم بهش دیگه. ما سال 95 که این ایده رو داشتیم رفتیم بیمه مرکزی، از لابی بیمه مرکزی ما رو تو راه ندادن. عجب، یعنی اینقدر رفتی بالا. پسرم این انرژی و این وقت تو برو بذار واسه یه کاری که شدنی باشه. آها، یا من برای شما بیمه میکنم میشم بیمه‌گر، ولی اونو نه. ولی اینو واردش نشه. یه وقتی از شما برای من بیمه نامه میخری، بیمه گر شما هستی، بیمه گذار من هستم و آره کفش آهنی ها رو باید پاتون بکنید و منتظر هر اتفاق ناخوش و دل سرد کننده ای باشید. ولی اینکه تمرین بمونی و بسازی، واقعا میمونی میسازی؟ ناراحت کننده و غم انگیزه، ولی نهایتا اینجا اگر صاحب و در واقع مالکی داره خود ما هستیم. سلام با یه قسمت دیگه از فاوندرز تاک در خدمتتون هستم. اینجا توسعه فناوری روز فراز. مرسی که پیش من هستید. من مانوئل آنجانیاس هستم و در خدمت یک کوفاندر و یکی از خوبای روزگار هستیم، آقا آیدین محمد حسینی عزیز. سلام، روز شما بخیر. خوبی آیدین جان؟ متشکرم. خسته نباشی. آیدین کوفاندر اسکی و مدیر توسعه کسب و کارش. خب آیدین، داستان بیمیتو و اسکی فکر کنم این دوتا با هم مرج شدن، درسته؟ چیه داستانش؟ خب ما سال 95 شروع به کار کردیم. مشخصا صنعت بیمه هم هدفمون بود و اون زمان همراه دوتا کوفاندر دیگه، آرمین که برادرم و حامد علیپوری از دوستان دوره دبیرستانم، نیت کرده بود یه کاری را بندازیم. کار شد در واقع با یک جرقه و یک ایده اولیه تبدیل شد به یک بیزنس آنلاین توزیع بیمه. بیمیتو قرار بودش خدمات مختلف بیمه‌ای رو تو فضای در واقع آنلاین ارائه بده و جرقه‌اش از یک در واقع هیستوریکال دیتایی که سمت حامد بود به وجود اومد. آواش کار کرد؟ حامد، من و حامد از دوره دبیرستان با هم دیگه دوست بودیم. دوره کارشناسی رو هم با هم تو علم و صنعت خوندیم و ادامهش هم تو امیرکبیر با هم دیگه ادامه دادیم، ولی نهایتا هر کدوممون رفتیم یه سمت و سوی دیگه. یعنی من یه خود رفتم تو فضای مرتبط به تحصیل و حامد هم رفتش سمت LG و بعد این مدتی جفتمون به این جنبندی رسیدیم که از ما کارمند در بعدش تصمیم گرفتیم که من در مورد خودم بعدش تصمیم گرفتیم که بیایم یه کاری واسه خودمون راه بندازیم. حامد خواهرش یک نمایندگی بیمه داشته و یه تجربه از اونجا اضافه شد. دیدیم که خب این در واقع اقیانوس هم به اصطلاح ما اکوسیستمی خیلی اقیانوس آبیه. بعدش هیچ واقعا پلیری اون زمان وجود نداشتش توی صنعت و رفتیم به این سمت سو که یک پلتفرم آنلاین بیاریم بعد ما خدمات بیمه‌ای رو توش ارائه بدیم. خروجی شد یه ایده فروشگاه آنلاین بیمه با اسم بیمیتو. خب پس شما 3 تا کوفاندر بودید، همدیگه رو دانشگاه، البته یک داداشت بود ولی یک شما به عنوان یک دانشگاه پیدا کرد. پس بهترین جا به نظر کوفاندر فکر کنن دانشگاه یا برادر. من همیشه میگم یه 3F داریم، فرندز، فولز، فامیلی، که شما فامیلی و فرندز رو داشتی. پس یعنی دقیقا همه عملا این شکلیه. داستان کوفاندرها این شکلیه. یه داستانی که داریم، البته خودت معرفی نکردی ولی اگه میخوای من قبلش معرفی. خب من آیدین محمد حسینی هستم، کوفاندر و مدیر توسعه کسب و کار اسکی. امروز متولد 64، دانش آموخته رشته مکانیک دانشگاه علم و صنعت و ادامه تحصیل. مکانیک چه رفتی تو داستان توسعه کسب و کار؟ یه خورده چیز دیگه. بعد خیلی هم بالا پایین شده توی بیمیتو. یه بار عملیات چی داستان شروع مثلا اینجوری که کسی اونجا نیست تو میری احتمالاً جمع و جورش یه خودت هم بهتر بیزنس که مثلا تو اسکیل کوچیک داره شروع به
در واقع حرکت میکنه، هر کدوم از آدما میان یه قسمتی از کار رو دستشون میگیرن و سعی میکنن این بادی که عملا رو زمین هست و بردارن و یه خورده مثلا هول بدن کار بره جلو دیگه. اون زمان خب اوایلش حامد مثلا به عنوان مدیر عامل بودش، همزمان داشت کار مالی رو هم انجام میداد. این سمت هم مثلا هم بحث توسعه کسب و کار بودش یه جورایی، یعنی اد کردن سرویس های مختلف شرکتی بیمه، یعنی اینکه کدوم شرکت ها همکاری میکنیم رو داشتم انجام میدادم. از اون سمت هم کارهای عملیات و در واقع پشتیبانی مشتریان و اینها هم داشتم انجام میدادم. آرمین اون زمان مثلا سعی میکردش بنچمارک های جهانی رو در بیاره، مدل در واقع بیزنس مدل های اونها رو بسنجیم، ببین کدومشون کار کنه، کدومشون در واقع به نتیجه رسیده. اینطوری هر کدوم یه گوشه کار گرفته بودیم و این منطقه این تغییرات زیاد داره. پس اگه از دور می‌بینید نگید که آیدین خیلی تیم شاخه به شاخه میشه، چون بر اساس نیاز داره برای بیزینس کمک کنه. چون اینجا به نظر میرسه سمت زیاد مهم نیست، باید کار انجام بشه. دقیقاً همینجوری. بعضی موقع شاید باورتون نشه بچا، من گرافیکی سمینارم هم میزنم، یعنی شاید باورتون نشه. عرضم حضور شما که شما سه تا کوفاندر، یه تیم لطیف داریم. اون آقای تیم لطیف چه داستانش؟ تیم لطیف خب از حالا فاندر و مدیر عامل اسکی هستش. اسکی قبل از مرج بیمیتو اسکی و ایشون با اون یعنی با اون منطق تو در واقع فاندرهای یا کوفاندرهای اسکی اسمش هست. خب الان چه پستی دارن ایشون؟ چیکار دارن؟ ایشون تو هیئت مدیره هستن و یه خورده بعد از اینکه در واقع منطقه مرجع این شکلی بودش که خب تیم خیلی وقت زیادی برای هزینه کردن تو اسکی نداشتش، یه مقدار اسکیل بیزنس‌هاش خیلی بزرگتر از اسکیل اسکی هستش و خب نیازمند بود که به اون بیزنس ها هم در واقع برسه. نتیجتاً اون پیش‌فرض ما از بابت مدیریت یک تیم، یک مجموعه جدید توسط بیمیتو و مرج شدنش با اسکی، خیلی اینا با این منطق که تیم میخواستش از این در واقع لایه عملیاتی و مدیر عاملی و کارهای در واقع اجرایی کار تو اسکی جدا بشه، خیلی اینا با هم دیگه فیت شده شد و این اتفاق افتاد. حالا در مورد مرج حتما مرج صحبت میکنیم در موردش. من میخوام بگم که شما که حالا سه تا کوفاندر هستید چجوری با هم هماهنگ میشید؟ چطور به قول معروف اون خواسته هاتون رو میتونید مدیریت بکنید، به همه به هر حال کمک میکنید؟ چجوری هماهنگ؟ دقیقاً هم از نظر اخلاقی، هم از نظر ارتباطات درون تیمی فردی، اینا چجوری این چالش‌های داخل خودتون حل میکنید؟ ببین اول بگم که اینکه فکر بکنیم چالشی وجود نداره که قطعاً یه اشتباه تصور و در واقع تخیل شاید. چالش که همیشه وجود داره، حتی بین آدم‌هایی که خیلی همدیگر رو خوب میشناسن، ولی همونجوری که خودت اشاره کردی از توی یه سری لایه‌ها میشه در واقع این اتفاق شکل بگیره. مثل دوستانی که مقدار آشنایی و ارتباط صمیمیت‌تر و عمیق‌تری با همدیگه دارن، از توی لایه فامیلی به وجود میادش. کسانی که خب بالاخره مدت زمان زیادی کنار هم دیگه زندگی کردن و با خلقیات و بالا پایین‌های اخلاقی و رفتاری همدیگه آشنا هستن. بله. اینکه شاید مثلا خیلی از دوستان مثلا با همدیگه صرفاً توی لایه مثلا کوتاهی از تحصیلشون با همدیگه صرفاً تحصیل رو دارن میگم، این دوستی صرفاً محدود به اون زمان تحصیل میشه، آشنا میشن و کاری رو شروع میکنن و شاید خیلی وقتا با چالش‌های خیلی بزرگی از جنس تفاوت‌های شاید مثلا لایه فرهنگی هم مثلا بیاد اثرگذار بشه تو ادامه همکاری، یا مثلا به خاطر اینه که فکر کنم اون شناخت عمیقه وجود نداره. تو این لایه وقتی شما در واقع اون پارتنرهاتو از این لایه انتخاب میکنید، چالش‌های سخت و پیچیده‌ای نیستش، چالش‌های شاید عملیاتیه. یعنی مثلا اون شاید فکر میکنه که این مدلی شاید کار رو ببره جلو بهتره، تو فکر میکنی که این مدلی ببری جلو بهتره. حقیقتا اینم با یک در واقع گفتگو. الان مثلا مدیر عامل کیه؟ حامد. الان تو مثلا حامد یه چیز بگه تو اوکی نیستی باش، یا مثلا تو به آرمین چیکار میکنن الان؟ آرمین از 1400 از ما جدا شد. فقط شما دوتا مون. حامد شما
حالا اینکه چجوری جدا شدم در مورد صحبت بکنیم. ولی اینکه خب الان مثلا یه چیزی اون میگه، اون مدیر تو هم به هر حال از نظر بیرونی شما هر دو کوفاندرید و اینها چطور قبولش میکنی یا اگه اون چطور؟ ببین توی لایه‌هایی که خب این تفاوت نگاهه اگر به وجود بیاد که خیلی تعدادش محدود هستش، با صحبت و احتمالاً چه میدونم مذاکره اسمشو بذاریم، نمیدونم چی اسمشو بذاریم، واقعا با هم صحبت میکنیم، یا من اونو متقاعد میکنم یا اون منو متقاعد میکنه دیگه. پس صحبت میکنید. آره واقعا، یعنی اونقدر چیز پیچیده‌ای از بابت این تفاوت‌ها وجود نداره. میگم نهایتا نگاه عملیات اجرایی به اون در واقع کاره میشه موضوع در. پس همه میخوایم که واقعا چون موفق باشه بیزنس به هر حال یه جوری یکی کوتاه میاد یکی واقعا تو این اوقاتی هم لازم هستش که اون من و نیم منه که ادبیاتمون هستی واقعا باید اتفاق بسیار خیلی خوب. آره خب اگر دوستان برای اطلاعات برای بحث بیشتر چالش‌های کوفاندر اگه دوست داشتین میتونید کارتی که اینجا میاد برید و اینجا میاد نمیدونم به هر حال برید و نگاه بکنید. خیلی بحث خوبی با مرسی عزیز داشتیم در موردش. ما می‌خوایم برگردیم به اون اوایل بیمیتو، بعد حالا اینکه چجوری شکل گرفت و اینها. بیزنس مدلش آیا رول مدل خاصی داشتی؟ یعنی از یه بیزنس بیرونی کلون کردی یا نه از هر چیز بود؟ اینو اول بگو. آره حتی شاید لوگو ما هم اون لوگو بیمیتو رو به نگاه بکنی آقا سیبیلوه، نه اون که مسکاتمونه، لوگویی داشتیم یه مربعی بودش. اونم برگرفته از یه در واقع استارتاپ اروپایی بودش. بیزنس مدل هم واقعیت هم صنعت بیمه خب یه مقدار شرایطش مشخصه، خیلی شما دخل و تصرف آنچنانی نمیتونید توش داشته باشی، کامیشن بیس هستش. یعنی شما به ازای هر فروشی که انجام میدی کامیشن وسط تعریف شده اون رو دریافت میکنید. خیلی رو اون هم نمیشد کاری کردش. بیشتر ما رو واقعیت هم اسکیلبیلیتی در واقع این صنعت ترجیح دادیم فکر بکنیم و ایده از با منطقه اینکه این صنعت یکی از سه رکن اصلی اقتصاد یک کشور هستش واسه همون جذابیت. به اندازه کافی بزرگ بودش. به اندازه کافی دقیقاً بزرگ بودش. حالا برای شروع داستان شما سگمنت خاصی رو هدف قرار دادید برای شروع یا نه؟ من بذار از استارت در واقع بیزنس وسط بگم شاید خنده‌دار باشه. ما تو ذهنمون این بود که ما قرار هستش یک کاری رو بندازیم که بیاد یک اثری تو زندگی مردم داشته باشه. واقعا آره، یعنی ذهنیت این بودش که اگر داریم یک کاری شعار نیست اصلا، نه واقعا شعار نبودش، بریم یک کاری انجام بدیم که یک تغییری تو زندگی مردم، یه کیفیت یه کوچولو، حالا من مثلا درصدش هم نمیفهمم، 100,000% اصلا در نظر بگیر، ولی یه تغییری بده دیگه. یعنی یه حرکت رو به جلو باشه، اتفاقی نباشه که قبلا اتفاق افتاده باشه تو قدم اول، اتفاقی باشه که اثرگذاریش تو روزمرگی زندگی مردم دیده باشه، که اگر روزی از ما یاد کردن بگن که حالا مثلا این یه قدم خیلی داشتی. با این منطقه شروع کردیم. ما خودمون هیچ کدوممون نالج تک نداشتیم. اینم یه نکته چالش عجیبی بود. ما هیچ کدوممون نالج تک نداشتیم، رفتیم دنبال تیم تک گشتیم. میرفتیم بیشتر تو لب‌های چیزای کامپیوتر دیگه، دانشکده‌های کامپیوتر دنبال آدما میگشتیم. این میشه تابستون 95. دانشگاه تعطیله و خب اونجا دنبال یه سری آدمای این مدل میگشتیم. شریف رفتیم، امیرکبیر رفتیم، علم و صنعت رفتیم، همه دانشگاه که حالا یه مقدار اسمش شاید مثلا بولتر نسبت به بقیه دانشگاه رفتیم و تیم تکه از بچهای دانشگاه علم و صنعت بازم به وجود اومدش و با امین آشنا شدیم که سی تی او امروز مجموعه هم هستش. چه باحال. چجوری آشنا شدین؟ رفتیم در یکی از همه بچه‌ها من خیلی تو دایرکت دارم که میگن ما تیم فنی رو چیکار بکنیم. این خوبه که بگی که ما رفتیم در یکی از این لبا رو زدیم، دیدیم یه لامپی توش روشنه دیگه، رفتیم تو گفتیم که آره یه ایده‌ای داریم که این شکلیه. همونجوری رفتی اونجا بگو تو سلام علیکم، بعد سلام علیکم ایده داریم. بعد این بنده خدا گفتش که چیکار کنم الان چیکار کنم؟ نه این خودش که درگیر کارهای در واقع پایان نامش بود، گفتش حالا من نمیدونم این کارتون چیه. ما خیلی
سربسته راجع به آیدیا از من میترسیدی که آقا آیدیا کپیشه گفتیم حسن اینو رو هوا میزنن و همیدن میبرن. رفتیم اونجا صحبت کردیم و گفتش که آره یه بنده خدایی هستش، این حالا من کلمه به کلمه شاید مثلا یادم نباشه ولی منطقش این بودش که این رفته مثلا تو لایه‌های زیرین اندروید یه اصلا ورژنی واسه خودش اصلا دیولپ کرده. من فکر نمی‌کنم این اصلا به درد شما بخوره، ولی خب حالا کسی که من الان به ذهنم میرسه اینه دیگه. تست کنید دیگه. آره. شماره امین رو گرفتیم و باهاش صحبت کردیم و 2 تا جلسه با هم دیگه به توافق رسیدیم. بعد پول میدادی بهش؟ آره بعد پول. آها. یعنی نیومد تو کوفاندری. نه امین و اون امین و تیمش اصلا یه بیزنسی سمت خودشون داشتن. آها تیم داشت. آره یه تیم داشتش اصلا. یعنی جذابیتش شاید واسه ما این بودش که اصلا ما دیگه مجبور بودیم فقط با یک نفر صحبت بکنیم، این عملا یه تیم پشت سر خودش داره. این اتفاق افتاد. فقط دغدغه امین از این قرار بود که آیا من بخوام به مجموعه شما ملحق بشم، با توجه به اینکه همون فضای ویگر رو واسه امین هم تصویر کرده بودیم، نمیدونستش ما بیزنس چی هستش. ما همچنان هی فکر میکردیم که این آیدیاه خیلی چیز خفنیه، یونیکه. آره. بعدش فقط دغدغه این رو داشتش که آقا من اگر از سر کارم مثلا وقت دارم کم میکنم میام اینجا با من تمام وقت مثلا یا سی تی او یا هر اسمی که حالا بخواد مدیر فنی اسمشو بذاری هر چیز دیگری، هزینه ها و در واقع روزمرگی من چه اتفاقی واسش میفته. بالاخره موضوع حقوق موضوع قابل توجهی هستش واسه آدم‌ها دیگه، که اونجا در واقع تعهد پیش پرداخت حقوق 1 ساله رو بهش دادیم و اونجا دیگه تقریبا همه چیز واسه همین تموم شده. یعنی اون موتیویشن و اون پشن رو سمت ما میدیدش، بعدش میگفتش که احتمالاً اینا میره. حالا اونی که پول نداره قاعدتاً این مشکل برخورد دیگه. شما پول دارید. آره ما بعد تو خودتونش کار کردین. به اونم میرسه. ما تو آیدیا رفتیم دنبال اینوستر انجل، دنبال انجل میگشتیم و خب این خوش شانسی که بازم ما داشتیم، من همش از شانس خیلی زیادمون یاد میکنم هر جایی که راجع به در واقع این تاریخچه فعالیتمون صحبت میشه. ما یه پیچ 27 صفحه‌ای ساده درست کردیم. نه آخه چیز نبودش، بی پی نبودش، یعنی فقط توضیح بودش که چه اتفاقی قرار هستش بیفته. بعد دایی خودم آقای دکتر اناری واسه ایشون تهیه کردیم و شاید به اسلاید 13 14 15 که رسیدیم گفته که من حاضر هستم چه باحال. خب سرمایه گذاری بکنم. از شما از این دایره پولدار داشتید؟ نه ما این دایره نداریم. بذار خب یه خود بفهم من نمیدونم هی داریم دور میشم از سوالت، ولی خب هی شاخه داره باز میشه، بعد نیستش همینم بهش اشاره بکنیم. دایی خب ایشون متخصص چشم هستش، عملا هیچ ربطی به در واقع این حوزه کسب و کار و مشخصا فضای در واقع اکوسیستمی نداره، ولی خیلی علاقمند هستش به این که کارهایی رو راه بندازه که موجبات فعالیت کلی آدم جوان رو فراهم بکنه. این خیلی واقعا روی این خیلی سفت و سخت هستش. هنوزم که هنوز میاد تو شرکت، خب شماره‌اش رو بدید که بچه‌ها باش ارتباط بگیرن. هنوزم که میاد میچرخه کیف میکنه. یعنی مثلا من اون دیدی چش برق وقتا اون برق زدن تو چشش میبینم وقتی میاد مثلا امروز مجموعه رو نگاه میکنه و خیلی خوشحاله که این اتفاق افتاده. حالا اونجا ما رو آیدیا سهم خوبی هم داریم واقعیت هم. یعنی یکی از موضوعاتی که تو سمت استارتاپ ها معمولا چالش میشه اینه که خب چقدر سهم بخوای به ازای چقدر پول بدی. این موضوع چون اون موتیویشن آدم ها به ازای سهم دادن زیاد و کم میشه، پول خوب نگرفتن کم میشه و عملا یکی از پاشنه آشیل های استارتاپ هایی که امروز داریم این هستش که خب فاندر یه مقدار دیگه اون چیز نداره دیگه، اون موتیویشن نداره که بره جلو. و اونجا ما واقعیت هم پذیرفتیم که برای راه انداختن یک کار بزرگ لازم هستش پول داشته باشی و پول هم مجانی به کسی نمیدن. خب باید یه در واقع یه آورده هم از سمت خودت. چرا مثلا نرفتی جلو یکم محصولت بره تراکنش بگیره؟ ولی نداشت. پس هیچ ما پول آورده خودمون 3 تا وبسایت بود، 3 تا دامین بودش
و یک ایده اسم بیمیتاج واقعا اون موقع دامین بیمه نامه با جفت در واقع اسپلینگ های بیمه نامه و بیمه نامه بدون اچ اینا داشتیم و میگفتیم روی این سوار میشیم و میبریمش جلو. خیلی هم الاینه به صنعت بیمه و به هر کی بگی رو هوا میگیرتشو که بعدش رفتیم جلو دیدیم بیمه نامه کلمه عامه نمیشه، نمیدونم اسمش کردش، نمیشه برندش کردش و داستانه خودش. و خلاصه هم این شد که ما از اونجا پول آوردیم و به همین هم خب نتیجتاً پول داشتیم میدادیم. یه محصولی قرار بود دیولپ بشه. اون زمان یک اکسل شیتی بودش که تمام دیتاهای بیمه نامه شخص ثالث از اون خونده میشد. قرار بود این رو به عنوان دیتابیس بزنیم و بیاد مثلا یک اپلیکیشنی رسیدیم اینجا. قرار بود یک اپلیکیشنی ما داشته باشیم که این اپلیکیشن روزمرگی نیازهای بیمه طرف رو برطرف بکنه. حالا این چگونه قرار هستش لانچ بشه، چگونه قرار هست مارکت بشه، چگونه قرار هستش روش کار مختلف انجام بشه، هیچ ایده ای نداشتیم. عرض کنم خدمتت که اینجا عرس به همون اضافه شد، پسر همون داییم که در واقع اینوستمنت رو انجام داده بود. ایشون MBA خونده بود و اومدش زیر ساخت تشکیل یک تیم مارکتینگ رو چه باحال چیدش. اصلا داییت و بکنم بیشتر بهش خیلی کمک کرده، خیلی بهش مدیونیت واقعا. و عرس اومدش متوجه شدیم که آقا مثلا صرفا این فامیلشون چی عرس؟ اناری عرس آراس پسرش چه سوال و متوجه شدیم که آره مثلا دیولپ کردن و آوردن یه سایت یا اپلیکیشن بالا کلی در واقع فعالیت‌های دیگری هم داره که بخواد این رو در واقع پروموت بکنه و به نقطه‌ای که فکر می‌کنیم شاید مثلا مطلوبمونه برسونه. احتیاج به تیم مارکتینگ داره که اونجا تیم مارکتینگ شکل گرفتش و در واقع داستان ما از این که فقط یک اپلیکیشن نیاز داریم و هیچ چیز دیگه نیاز نداریم تبدیل شد به یک تیم مارکتینگی که قرار هستش این محصوله رو عملاً ببره بفروشه دیگه. خب پس سگمنت چی شد؟ برگردیم به سگمنت با چه شروع کردیم؟ ما واقعیت هم تمامی دارندگان اتومبیل رو به عنوان سگمنت پس با اتومبیل شروع کردیم. با اتومبیل شروع یعنی کردیم. بیمه اتومبیل. دقیقاً، چون تنها بیمه اجباری کشور شخص ثالث هستش و عملاً شما دارید روی یک سبد بزرگی از مشتریان داری تمرکز میکنی که عملاً هر دارنده ماشینی میتواند مشتری تو باشه. بعد ارزش پیشنهادتون چی بود اون موقع؟ مقایسه و خرید آگاهانه. ببین مثلا همون کاری که دیجیکالا برای لوازم چیز کرده اینا شما روی ببین لوازم یه خود جنسش متفاوته. اونجا در واقع حالت یعنی ساپلایرهای مختلف رو دارن برای یک جنس. نه حالا اون که بعداً ساپلای زدن، چون دیجیکالا شروعش با این بود که آقا من مقایسه میکنم تو میتونی انتخاب بکنی. دوربین مقایسه میکنم، موبایل مقایسه میکنم، امکان مقایسه با آدم میداد و اینها میتونن انتخاب بکن. یه خود اگه بخوای صرفاً مقایسه با اون منطقه نگاه بکنی دقیقاً صحبت سعیم شما از اون رول مدلت گرفتی، از واسه یه جایی مثل دیجیکالا گرفتین مقایسه رو. اینو میخوام بگم این مقایسه ارزش پیشنهادی از کجا اومد؟ ارزش پیشنهادی از اون جایی می اومدش که ما یک جایی متوجه شدیم که اون قیمتی که شما دارین پرداخت میکنین برای بیمه نامه تو شرکت‌های مختلف پیشنهادات متفاوتی براش وجود داره. یعنی شما یک عدد رو دارین پرداخت میکنین ولی پیشنهادات پکیج‌های متفاوتی داره. این پکیج رو شاید من و شمایی که به یک دفتر بیمه یا 2 تا دفتر بیمه یا 3 تا دفتر بیمه در واقع دسترسی داریم تو اسکیل کل صنعت بیمه اشراف نداشته باشیم. کی متوجه شد اینو؟ تو همون اول پس یعنی اصلا بیزینست رو همین گذاشته که آقا من بیام چیکار کنم تو این، چون میخوایم بیزینس مدلی به داستان نگاه کنیم. گفتم آقا سگمنت ما این شخص ثالثی حالا اینا گیرشون چیه؟ گیرشون اینه که آقا چند تا انتخاب مختلف دارن، نمیدونم کدوم انتخاب بکنن. بعد ما کمکشون کنیم حق انتخاب بهشون بدیم، انتخاب آگاهانه بهشون بدیم. این میشه ارزش پیشنهادشون. حالا اون اروپاییه گفتی کجایی اون رول مدلتون؟ آلمانی. اسمش
میتونی چیزی که امروز داریم راجعش صحبت می‌کنیم چک 24 هست. چک 24 هم همین کارو میکنه. چک 24 هم همین کارو داره. پس چیز جدید نه ما چیز جدید باز از همون گرفتیم. از هم گرفتیم. یعنی نه بیزنس مدل خاص و عجیب غریبی نیستش. آره فقط این بومی سازی شده دیگه مثل خیلی از محصولات دیگه. آره خب ولی ما وقتی که یه بیزینس رو کلون میکنیم بعد یه چیزی هم اضافه کنیم بهش دیگه. چه فرقی کرده با اون؟ ببین آخه یه خود ما داریم راجع به دو تا زون مختلف از شاید اکوسیستم داریم بهش نگاه میکنیم. مثلا اونجا کلیه فرآیندهای اجرایی ارائه خدمت بیمه کاملا آنلاین هسته. کجا؟ تو اروپا کلا اصلا. تو اروپا. اینجا اصلا نیستش. اینجا یک صنعت خاک خورده قدیمی. سوال بعدی هم اتفاقا همینه. یه مقدار شاید بگم اسم فشل هم بزنم روش، واقعا خیلی دور نیستش. ما امروز بابت دریافت کردن حق بیمه هنوز وب سرویس و API نداریم روی کور اینشورنس های موجود در ایران و این خیلی غم انگیزه. دسته زنگ میزنید روان میکنین؟ نه شما فقط تو لایه قیمت، اون لایه عملیات که بعدش بخواد به صدور اتفاق بیفته بماند. شما میخواید بدونی قیمت این بیمه نامه چقدر هستش، باید تیمی داشته باشی که بشینه محاسبات قیمت این بیمه نامه رو در بیاره. حالا این توی یه شرکت دیگه میشه اون هم قیمت خاص خودشه داره. بعد توی شرکت دیگه میشه چه با ما داشتیم راجع به در واقع یک کار شاید یه مقدار نان اسکیلبل. آره و نان اسکیلبل. حالا چجوری اسکیلبلش کردی؟ فکر نوآوریتون این بود است. آره ببین خب اینکه تو بتونی قیمت‌ها رو آپدیت نگه داری یه موضوعه، اینکه بتونی حالا تو لایه بعدی موزل خب آدم‌ها این بودش که این هزینه‌ای که داشتن پرداخت می‌کردن آیا منجر به در واقع صدور بیمه‌نامه می‌شود؟ اون چیزی که می‌خوان رو دریافت می‌کنن. آیا از همه فرصت‌ها و از همه اپورتونیتی‌های خرید اطلاع دارن یا ندارن؟ ما سعی کردیم تقریباً تمام این اطلاعات رو کنار هم جمع بکنیم و تو قالب یک پکیج کامل به مشتری ارائه بدیم. تفاوت ما با اون اتفاقی که داره تو اروپا میفته این هستش که اون با شرکت‌های مشخصی داره همکاری میکنه و با همه، ولی با تقریبا هیچ محدودیتی نداره. میخوام چون این قسمت رو تقریبا تمامش بکنیم که خب چطور اسکیلبلش کردی؟ الان مثلا شما به ازای هر عملیاتی که داری باید شما نیروی انسانی بذاری. خب این که خب هر چقدر تقاضا بیشتر بشه شما نیروی انسانیت هم باید بیشتر بشه. خب اسکیلبل چیکار بکنه؟ اسکیلبل شدنش وقتی شما رو اسکیل داری صحبت میکنی، مدل ها و فرایند ها میتونه در واقع تاثیرگذار بشه روی اینکه چگونه داره این اتفاق میفته. یعنی اینجوری بهتون بگم که یک نمایندگی بیمه برای صدور 100 تا بیمه نامه احتمالاً تو پیک هایی که داره احتیاج به چه میدونم مثلا فرض بکنید 10 تا آدم داره، ولی وقتی شما اینا محدود به یک شرکت نکنی و محدود به یک نمایندگی نکنی، اون 100 تا تو طول دیوریشن شبانه روز، حالا فرض بکنیم که آدم ها قابلیت فعالیت 7/24 رو دارن، این میتونه شاید مثلا این 10 نفر میتونه شاید 1000 تا بیمه نامه صادر بکنه، 1000 تا خدمت ارائه بده و نهایتا این در واقع نامحدود بودن تعداد آفرها میومدش دست ما رو واسه این که بخوایم بدون افزایش نیروی انسانی اسکیل بکنیم رو تا حد خوبی فراهم. بسیار مرسی. حالا باز دوباره در موردش صحبت می‌کنیم. این بخش اول ما تقریبا تموم شد. چقدر زود گذشت تا استفاده کردم. البته سوال من مونده، ان شاءالله پارت بعدی در موردش صحبت کنیم. پس بریم یه استراحت کنیم برگردیم. اسپانسر این اپیزود شرکت توسعه فناوری روز فراز هستش. فراز پلتفرمی رو توسعه داده برای سرویس های بانکی و غیر بانکی که ویژه اپلیکیشن ها، فینتک ها و هر نرم افزاری که بتونه API رو کال بکنه این سرویس ها رو ارائه میدن. این سرویس ها میتونه بحث احراز هویت باشه، استعلاما باشه، انواع افتتاح حساب، انتقال وجه و استعلام‌های مختلف هستش. همچنین سرویس‌های مثل پرداخت قبض و انواع پرداخت‌ها و اینا رو میتونید توی نرم افزار خودتون سمت خودتون پیاده سازی بکنید و اینا رو API‌اش رو کال بکنید.
همچنین اگه محصول خوبی داشته باشید که توسط حالا خودتون توسعه داده شده باشه و بشه این رو توی پلتفرم رو خودشون قرار بدن، این رو قبول میکنن و آمادگی رو دارن که اون محصول شما رو هم توی بازارچه خودشون قرار بدن تا برای دیگران قابل استفاده باشه. اگر دوست داشتید این وارد سایتشون بشید، اطلاعات بیشتر هست. سلام، خیلی خوش اومدید. با پارت دوم داریم با آیدین عزیز صحبت میکنیم. قبلش تشکر کنیم از اسپانسر محترم توسعه فناوری‌های روز فراز. خب آیدین، در مورد بیزنس مدل صحبت کردیم، در مورد اسکیلبیلیتی صحبت کردیم. میخوام در مورد این صحبت کنیم که خب شما یه ایده داشتید که بازار سنتی عجیب و به قول شما خیلی کندی رو خواستید آنلاینش بکنید. چه چالشایی داشتید و چجوری تونستید؟ چون احتمالاً کلی بچه‌ها اینجا ایده دارن و تو بازار سنتی هستن، چجوری باید اینو آنلاینش بکنید؟ چطور بشه اسکیلبلش بکنید؟ یکی هم صحبتش کردیم. ولی و این و نکته سوال بعدی که خب چقدر آنلاین شده این بازار؟ ببین اینکه ایده رو یه چیزی اصلا کلا داشته باشیم، تا زمانی که حرکت نکنی هیچ اتفاقی نمیفته. که بشینی تو خونه و منتظر باشی که یه اتفاقی بیفته و این بازاره مثلا یه فرش قرمز کنه و تو مثلا روی این فرش شروع کنی به قدم زدن و با اون ایده نابت بخوای کارهای بزرگ انجام بدی، تقریبا اتفاق نمیفته. بعد یه پوتین اصطلاحاً میگم آهنین بات بکنی و شروع بکنی به حرکت کردن. ما سال 95 که این ایده رو داشتیم رفتیم بیمه مرکزی، از لابی بیمه مرکزی ما رو تو راه ندادن که در واقع بخوایم ایده‌مون رو حتی باشون مطرح بکنیم و تو همون لابی با تلفن اون مسئول وقت در واقع بیمه مرکزی به ما گفتش که بیمه که هیچ وقت آنلاین فروخته نمیشه و اگر هم بخواد کسی این کار انجام بده میایم جلوشو میبندیم. نهایتاً پسرم این انرژی و این وقت تو برو بذار واسه یه کاری که شدنی باشه. باز آره. و ما اونجا 3 نفری به هم دیگه قول دادیم که میریم این کار رو انجام میدیم. میذاریم تو دهنش این یه خود اگریسیو بشه، ولی میریم انجام میدیم، بعدش بهشون نشون میدیم که شدنی. یه چیز انگیزه است میگه اینجوری انگیزه. منم از این انگیزه دارم. یه بار می‌خواستم یه جلسه سوار کنم از بنده خدای توی سمینار رفتیم، گفت آقا این بیزینس تهش خانوادگی میمونه و گفتم من یه روز یه کار باید بکنم حرفش پس بگیره. واسه 96 رفتیم تو ساختمان بیمه مرکزی، اون طبقه بالاش تو اتاق در واقع جلسات ریاست داشتیم راجع به قوانین و قواعد کارگزاری آنلاین با هم رگولاتوری اجرایی داشتید. عجب، یعنی اینقدر رفتی بالا. اون بنده خدا کجاست الان؟ هستن هنوز هستن. خب صنعت هستن دیگه. حالا از بیمه مرکزی فکر کنم 1-2 سال پیش جدا شدن ولی هستن تو صنعت. عرض کنم خدمتت که خب این که از این قسمت یعنی خواستم بگم که شما احتمالاً با موضوعاتی از جنس مقاومت و مقابله حتی با ایده و فکرتون کاملا باید انتظار داشته باشین که مواجه نشنیدن و بعد آره واقعا باید بشه. احتمالاً توی پیدا کردن نفر فنی هم خیلی نشنیدی، درسته؟ آره. خب حالا نشنیدن با این منطق که خب مثلا تو اصلا با چه منطقی میخوای چرا فکر میکنی یه اکسل قرار هستش واسه تا پول در بیاره؟ با یه همچین در مقابله این شکلی مواجه شدی. عرض کنم خدمتت که ما تو قدم اول با بیمه شخصی ثالث شروع کردیم. تا 2 ماه اول شاید دیلی 1 بیمه نامه میفروختیم ولی ناامید شدیم. تو مرحله بعدی مثلا تو داریم راجع به اسفند ماه 95 صحبت میکنیم. بیمه بدنه به عنوان ادیشنال سرویسی که خیلی مرتبط به بیمه شخص ثالث هستش به سایتمون اضافه شدش و این در واقع پکیج جذابتر شده بودش. اونجا تازه لایه‌های عملیاتی بیمه بدنه رو باش مواجه شدیم که باید مثلا شما قبلش بری بازدید هم بکنید اسکیلبیلیتی کجای این داستان. بعدش پس اوایل ما شاید نتونیم اسکیلبل بشیم ولی در آینده باید در توی مدت یه مثلا 1-2 سال اول 3 سال اول بریم به سمت اسکیلبل. و بعدش به مرور زمان محصولات دیگه اضافه شد و از اینجا به بعد هم حساب کردیم واقعیت اضافه کردن محصول رو، چون باید بازارش هم فراهم میشدش تا بخواد در واقع محصول جدید اضافه بشه. این منظورم که اضافه کردن محصول ها پروداکت لاین الکی اضافه کار در واقع یعنی واسه شما الزاماً
مشتری یا فروش یا فروش بیشتر نمیاره. تو شما متمرکز شده اونو کامل یه محصول 2 تا محصول رو به نتیجه برسون برجایید. این خیلی نکته مهمه. ما برگشتیم سمت ثالث بدنه و ببینیم که چه اتفاقاتی میشه روش بیفته که اینو تبدیل بکنیم به اون فضای اسکیلبل دیگه. یعنی به ازای هر 10 تا بیمه نامه‌ای که داره اضافه میشه 3 نفر دیگه لازم نباشه به کلی دیگه یه برج بعد میگرفت. دقیقاً دیگه. و خب اینجا در واقع رفتیم این سمت و سو که عملاً فرایند سازی بکنیم برای فروش هر محصولی. اتوماسیون هم بکنیم. عملاً اتوماسیون یعنی بیاد فرآیند سازی و اتومات کردن. یعنی سولوشن های آنلاین یا در واقع سولوشن های اتوماتیک بیاد جایگزین حضور افراد در سازمان باشه. یعنی به جای اینکه یک اپراتور بخواد درخواست رو تو استیت های مختلف جلو ببره، بتونه مثلا یک سیستم مثلا OCR کلی از خوانش ها رو انجام بده، کلی اتفاقات رو رقم بزنه و بعدش دیگه لازم نباشه که اپراتور الزاماً کارت ماشین رو بخونه و با اطلاعات وارد شده تطبیق بده و بعدش بخواد ببره. پس OCR میاد چک میکنه تا یک زمان پردازش متن پردازش متن میومدش، کارت ماشین و بیمه نامه طرف رو میخوندش و به جای که اپراتور در واقع این رو استیتش رو تغییر بده و عملا پاس بده سمت واحد صدورمون، این سیستم. خب پس یعنی شما بگوید که فناوری تونستی یه قسمت از کارتو اتومات کنی. اینجا هم یه دونه بحث چطور مقیاس پذیر بکنیم داستانا اینجا هست. اگر سوالی تا حالا داشتید حتما تو کامنت فراهم بپرسید. سوال دومت یه بار دیگه میتونم بپرسم؟ اینکه چقدرش آنلاین شده الان بازارش؟ آنلاین شده الان بعد از حدوداً 7 سال از شروع فعالیتمون چیز نزدیک به 2.5 نهایتا 3% از صنعت. الان چه بازیگری بیمه آنلاین بیمه بازار اسکی و بیمیتو هستن. حالا بیمیتو هم همچنان زنده هستش، میرسیم احتمالاً موضوع مرج و در ریبرندینگ و بیمه بازار هستش، بیمه .com هستش، اصلا که آیتول هستش دیگه. فکر اونا دیگه زیاد چیز نیستن دیگه. و ما بازیگری اصلی الان کیان؟ البته شاید چالشی باشه این سوال، ولی خب کیا رو شما حساب بزنید؟ قطعا هر کدوم دوستان زحمات خاص خودشون میکشن و اصلا موضوع چیز نیستش، موضوع در واقع نادیده. لیدر داره این بازار الان؟ از لیدر میتونه. این دیجیتال خودت رو دیدید آیدین اینجاست و میتونید میگن اعداد صحبت. خب الان شما پس وقتی میگی لیدر یعنی که بازار الان تقریبا بازیگرای اصلیشو نشناخته هنوز. آخه چطور این بازار هنوز ریدوشن نشده؟ با منطق ورود استارتاپ های زیادی به اینجا آره شده، ولی اینکه بخوایم بگیم که بازار رو دیستراب کردن و سهم خوبی از فضای آنلاین گرفتن، نه هنوز نگرفتن. پس شما یه 2.5 کل بیمه آنلاین ها 2.5% کل بازار کل صنعت. حالا از این 2.5 شما میگی آقا من بازیگر اصلی بازیگر کپتیوش سمت من، یعنی چند درصد دیتا نمیشه گفت ولی چیزی نزدیک 75 الی 85. پس خیلی جا هنوز داری. خیلی هنوز جا داره. بخوام یه چیزی بگم، ما با این اسکیل مثلا کوچیکی از صنعت بزرگ بیمه که آنلاین شده، ما هم دیگه واقعیت نباید رقیب بدونیم. ما با همکاریم، داریم بازار رو داریم میسازیم. به نظرم بعد بازار رو با هم بسازیم. ولی تو این حوزه مثلا شما 2.5% دارید، مثلا مثل اینکه یه کوچه خلوتی دارید با هم بازی بکنید، با هم دعوا بکنید. آقا با بعد این کوچه خلوت رو بزرگ کنیم. کوچیکه ولی فکر میکنم رقابت زیاد باشه تو سیستمش. خب همین 4 نفر اگر امروز بخوایم با سوال مشخصی بپرسیم که رقیبت کیه، من میگم تلفن واقعا. هیچ کسی به اندازه تلفن رقابت خوبی با ما نداره. خب ارزش پیشنهاد شما نسبت به تلفن چیه؟ ارزش پیشنهادی ما نسبت به تلفن چرا باید تلفن نکنم مستقیم خودم بیمه نخرم بیام از شما بیمه؟ بازم همچنان مقایسه و چرا نمیان انجام بدن هنوز؟ چرا 2.5% رو میان؟ شاید موضوعات مختلفی البته روش تاثیر داره. ببین یکی از اصلی ترین هاش اعتماده. واقعیتا اعتماد با این منطقه. حالا من الان اینترنت در کشور تا حد خوبی پیشرفته اوکی ام باهاش، ولی
من میگم راجع به سبد خرید دارم صحبت میکنم، اوریج بسکت سایز صحبت میکنم. امروز واسه خرید مثلا کالای آنلاین، اگر مثلا بنچمارکمون دیجیکالا باشه که اسکیلش تقریبا خیلی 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 بزرگ هسته، ولی فکر کنم بازم زیاد نیست. اوریج بسکت سایزش چیزی که من اطلاع دارم بین 500 الی 700 هزار تومان. نه رو با کل بازار خریده مثلا لوازم الکترونیک یا لوازم خانگی، حالا هر چیزی که وارد کرده ماشاءالله خیلی زیاد بود. ولی میتونیم بگیم مثلا لوازم چی میگن، لوازم الکترونیک و موبایل و اینا باز سهم بالاتری نسبت بقیه داره، به بازار سنتی داره. نسبت به بازار سنتی نه، سهم کمتر. هم میگم خیلی کم داره. من میگم همچنان اون بله اون که جاری هسته با بلوغ و هنو پیدا نکنه. دقیقاً. ولی نهایتا من میگم که اثرگذاری اوریج بسکت سایز روی در واقع پرسپشن مشتری ها اثر داره. میگم دیجیکالا مثلا تو اوردر 500 الی 700 هزار تومان هستش، الان اوریج بسکت سایز بیمه ای چیزی نزدیک به 2,700,000. خب این طرف باید اعتماد بکنه، یک برگه کاغذ هیچ چیز تنجبلی دریافت نمیکنه، یک برگه کاغذ که یک نقطه‌ای قرار هستش از شما نسبت به اتفاقات و در واقع سوانح از شما پشتیبانی بکنه رو دریافت بکنه و بره تو آی پی جی 2,700,000 تومان پول پرداخت بکنه. یه خودتون سخت میشه. آره. من فکر میکنم این جزء اثرگذارترین موضوعات و چالش‌هایی هستش که چجوری باید اعتماد ایجاد کنیم؟ داریم همش سعی میکنیم که روی در واقع کامپتیتیو ادوانتیج هامون بیشتر کامیکیت. چه مزیت رقابتی الان نسبت به بازار داریم؟ نسبت به بیرون بازار ما اون تو اون لایه همدیگه رو در واقع رقیب نمیبینیم. نسبت به تلفن دارم میگم. تلفن این هستش که شما از خلقات سر کوچه میشناسی، این مرتبط به یک شرکت بیمه است و ما داریم با تمامی شرکت. ولی اون از خلقات به تو ترجیح میده. از خلقات شما ترجیح چیکار باید بکنیم؟ شما تو مدیر توسعه کسب و کار مارکتینگ است. ما واقعا هم سعی کردیم که تمامی در واقع موضوعاتی که به عنوان چالش ذهنی مشتری هست و تو قالب مارکت ریسرچ ها در بیاریم. این اعتماد رو خودش میشکونی تو لایه‌های مختلفی میاد اثرگذاریش رو تعریف میکنه. مثلا یکی از موضوعاتش این هستش که آیا شما در لوای قوانین بیمه کشور دارین فعالیت میکنین یا نه، که ما اونجا رفتیم سراغ در واقع ارائه کردن اون در واقع گواهی فعالیتمون به عنوان کارگزار آنلاین. این رو سعی کردیم که با مشتری. شما اولین کارگزار آنلاین هستید؟ تقریبا ما اولین کارگزار آنلاین بودیم. یعنی بعد از اینکه اون قوانین و قواعد ثبت شدش، ما رفتیم سمت گرفتن در واقع کارگزاری آنلاین. ممکنه کسانی دیگه زودتر از ما گرفته باشن، چون منطقه ارائه خود کارگزاری منطقه خیلی پیچیده هست. شما باید دوره‌های مختلفی رو بگذرونی، کتاب‌های مختلفی رو بخونی و امتحانات خاصی رو پس بکنی و خب این سمت ما نالج بیمه انقدر دیپ نبودش. کلی از کارگزاری قدیمی بودن که رفتن کارگزاری آنلاین رو گرفتن، ولی اولین کارگزار آنلاینی که سایتش داشتش بعدش رفتش کارگزاریش گرفتش ما بودیم. اوکی. پس این یکیش که شما کارگزاری رسمی هست و اینا پس اعتماد کن و اینا. آیا بیمه‌نامه‌ای که صادر میشه بیمه‌نامه معتبری هستش؟ ما فرآیندهای استعلام بیمه‌نامه رو واسه مشتری سعی کردیم که توضیح و تشریح بدیم و میتونه مشتری بعد از اینکه خرید بیمه‌نامه‌اش رو تکمیل کردش یک کدی داره، اون کد رو ببره تو اون سیستم بیمه مرکزی استعلام بکنه و شما استعلام شما رفتید. استعلام به صورت قدیمی سنتی وجود داشتش. ما سعی کردیم که این در واقع دغدغه مشتری رو پاسخ بدیم. آیا میتواند به الان شما اعتماد کردش؟ یعنی رفتید با بیمه مرکزی صحبت کردین استعلام بذاره تو سایتش؟ نه وجود داشت، فقط هیچ کس اطلاعی شاید ازش نداشته. امروز داریم میگیم که اگر بیمه نامه رو دارین از کی میخرین، فارغ از این که به همون اعتماد دارین یا ندارین، میتوانین بیمه نامه هاتون رو توی یک همچین درگاهی استعلام بکنید. بعد نماینده‌های فروش بیمه‌های مختلف اونا رقیبن، همکارن، چی ان، چه بازیگی، چه نقشی در اگر تلفن بعد اونا ببینیم میشن رقیب. واقعا با چه کار کردی برای اینکه اینو بیاری سمت خودت؟ نماینده ها رو بیاریم سمت خودمون. راهی داره؟ آره راه داره. امروز یک
ساید بیزنسی تو اسکی اتفاق شکل گرفته که اونا کمک میکنه به نماینده ها. به جای که نماینده ها رقیب مستقیم ما باشن، میتونن همکار ما باشن. ما تو صنعت بیمه به ازای هر کد ملی که این کد ملی منتسب به یک شرکت میتونه باشه یا به یک شخص میتونه باشه، با یک شرکت بیمه میتونه فعالیت بکنه. نهایتاً اگر آیدین بخواد به عنوان نماینده فعالیت بکنه، میتونه با شرکت X, Y, Z هر کدوم از اینا تک به تک، یعنی دو تا شرکت رو همزمان نمیتونه کنار هم داشته باشه. ما اسکی سلر رو امروز داریم که نمایندگان میتونن بیان اونجا عضو بشن و بدون دغدغه‌های در واقع رگولاتوری میتونن از همه شرکت‌های بیمه که طرف قرارداد با ما هستن، بیمه نامه‌ای که مشتریانشون ازشون توقع دارن رو بهشون بدن. یعنی شما سومین ساید بیزینستون رو اضافه کرد. یکی بیمه گذاره، یکی بیمه شونده است، یکی همین نماینده بیمه. یه بیمه گره، یه بیمه گذاره، و بیمه گذار و بیمه گر جفتشون تقریبا یه شکلن، یعنی یا شما بیمه نامه رو واسه خودت انجام میدی که بیمه گذار هم خودت هستی، بیمه گر هم خودت هستی، یا وقتی از شما برای من بیمه نامه میخری، بیمه گر شما هستی، بیمه گذار من هستم. و آره خب و یه لایه دیگه هم هست ایشالا خیره، حالا ما که نفهمیشید خیابانی طور توضیح دادی، ولی باش. الان اون شرکت مثلا بیمه نمیدونم ایران چی میشه؟ اسمش چی میشه تو بیزنس؟ بیمه گر میشه. بیمه گر. یا من برای شما بیمه میکنم میشم بیمه گر. نه ولی اینو واردش نشید. خب الان چه شد؟ سایده بیزنس تو بگو. ببین یه دونه در واقع شرکت های بیمه و اکوسیستم صنعت بیمه هستن که یک ساید بیزنسمون هستن. اند یوزر ها یا کسانی که در واقع نیاز بیمه ای دارن یک ساید دیگه هستن. بازاریابان یا نمایندگان هم یه ساید این جدید اضافه شده که در واقع عملاً اینها باز هم به اون اند یوزر دارن خدمات میدن، ولی محدود دیگه الان به یک شرکت بیمه. خیلی خوبه. این گزینه فکر کنم بزرگترین چند وقت شروع کردین؟ این 2 سال و اندی. خب خیلی خوبه. این چقدر کمک کرده به رشد؟ حدوداً 18,000 تا بازاریاب در اونجا فعالیت میکنن. تو اسفند ماه سال گذشته 160 میلیون تومان یکی از بازاریابان در واقع درآمد ماهیانه‌اش بود. باریکلا. پس از این الان این شکلی، خب الان مثلا رقبای آنلاین دیگه‌تون هم میتونن همین کار بکنن. بعد انجام میدن؟ نه خیلی متمرکز روش نیست. خب اشتباه دارن میکنن. ببین یه فرصتی که ما رفتیم تو صنعت بیمه در واقع پیدا کردیم این بودش که بازاریابان سنتی، فارغ از اینکه این نماینده بیمه باشه یا هر آدم دیگه‌ای که قابلیت و توانایی فروش بیمه رو داره، دغدغه این رو داشتش که چرا من با محدود به چند نمایندگی میتونم فعالیت بکنم، وضعیت فروش من مشخص نیستش، یعنی اعداد و ارقامی که سمت من به عنوان فروشنده بیمه هستش مشخص نیستش و نهایتاً کمیسیونی که به ازای فروش دارم میگیرم مشخص نیستش و زمانهای سررسید تسویه من زمانهای طولانی هستش. این سه تا باعث شد که اسکی سلر به وجود بیاد. امروز ما با 24 شرکت مختلف قابلیت فعالیت به یک بازاریاب رو میدیم. این بازاریاب بازم اصرار میکنه اگه میتونه هم یک نمایندگی شرکت بیمه باشد، هم میتواند هر فرد دیگری که پتانسیل فروش بیمه داشته باشه تو این اکوسیستم. امروز داریم تو یک پنل کاملا مرتب و قابلیت گزارشگیری دار بهش ریپورت میدیم و تو نقطه بعدی دیلی داریم باهاش تمامی فروشی که انجام میده رو تصفیه میکنیم. ببین من اگه جای تو باشم، اگه مدیر کسب و کار باشم، تصمیم گیرنده تو اسکی باشم، فقط میچسبم به این. صد باور نشه. تو ببین شما اینو میگیری یه دفعه اون 10-20 تا براتون میاره. 30-40 تا مثلا مشتری یوزر. یه مقاومتی هستش دیگه مانوئل. اونجا مقاومت این شکلیه که نگران دیتاشون هستن. اینکه این دیتا بیفته تو اسکی و اسکی رأساً نسبت به استفاده از اون دیتا در اقدام بکنه. ما تو قالب قرارداد و NDA بتونی اگه اینو انجام بدی واقعا قشنگ در واقع چیز چالش. شما ببین مثلا شما کک حالا سیاسیه، مثلا یه اند یوزر حالا نمیتونی بگی قاعدتا فکر کنم عددش خیلی بالاست، ولی اون نماینده رو بیاری کمتر میشه. خیلی زیاد خیلی کمتر. خب پس این به نفعت دیگه اینو بری دیگه. بله این به نفعم هستش، فقط من از اون بازارم نباید غافل بشم دیگه. ما هر جفتش داریم امروز با هم دیگه. ولی خب تو این موارد شما پول زیاد گنده ای میخواد. بله.
برای اینکه بتونی آنلاینش کنی. خب چجوری تامین مالی، چالش‌های تامین مالی چه شکلی؟ ببین ما تو شما یه بار آقا اناری اومد داد و تمام شد و دمش هم کرد. خدا خیرش بده. تو اناری که فالو نکرد دوباره شما رو. نه. خب دیگه. تو سال بعدی ما در واقع رفتیم سراغ سرمایه‌گذار و یک راند دیگه تو بیمیتو جذب سرمایه کردیم. شخصی هم بودش، باز هم این دومی هم شخصی بودش، با جای مختلف صحبت کردیم، حتی سرابه و این هم صحبت کردیم. چرا انجل پسندید شما؟ انجل پسند نیستیم، شاید اولی که انجلا رو چجوری پیدا می‌کنید اینو با همون؟ اون اولیش که به شدت بودم به شانس. اناری که خب دایی. نه شانس دومی حالا اینکه دایی من بودش، خب خود دکتر دو چند استارتاپ دیگه هم سرمایه گذاری کرده واقعیتاً در بعد شما. باریکل آقا اناری خیلی شاکرم. خب ولی حتما این ویدیو رو بهش نشون بده. میشه واقعا من به شانس تو این در واقع اتفاقی که افتاد اعتقاد دارم. تو مرحله بعدی رو چیکار کردید؟ تو مرحله بعدی هم بازم شانس بوده. شانس از این پوکر بازی می‌کنید. شانس از این ما انجل پسند نیستیم. شاید بگم که دغدغه‌های این بیزنس رو هر در واقع اینوستوری نمیداند. باید دیپ باشه. به خاطر همین ما شاید تو اون زمان حتی دنبال کسانی که تو صنعت بیمه فعال هستن به عنوان اینوستور هم گشتیم، با چندی شرکت بیمه هم صحبت کردیم، ولی نگاه اونها این شکلی بودش که بیا محصولات صرفاً من رو بفروش و من میگفتم که این با در واقع اون بیزنس مدل من هستن در تضاد هستش. من اگه بخوام فروشگاه آنلاین واسه شما باشم، اون در واقع اون کامپتیتیو ادوانتیج که میشه مقایسه و خرید آگاهانه رو دارم از دست میدم و سر همین قضیه بازم رفتیم سمت در واقع اینوستور هم با سراوا هم صحبت کردیم، ولی نهایتاً آفری که از سمت در واقع این دوستان تو فضای شخصی اومدش آفر خیلی خب پس از اونها یه واران دیگه گرفتی. بعد دیگه چی فکر کنم شما باید باز پول بله دیگه رسیدیم به سال 98 و عملاً بیمیتو داشته چراغ خاموش داشته فعالیت میکردش. تقریباً هیچ فعالیت مارکتینگی نداشتیم و خیلی چراغ خاموش رو اون در واقع کارهایی که شاید تا قبل از این سرمایه گذاری کردم از جنس سئو نمیدونم در واقع ترافیک ارگانیک و حالا اون برند اورنس و فلان و اینها داشتیم رو اون در واقع تمرکز میکردیم و اونجا داشتیم ترافیک میگرفتیم. آخر 98 تو آذر ماه حامد و تیم همدیگر رو دیدن تو ایونتی و موضوع در واقع مرج توسط تیم مطرح شدش و ما هم دنبال سرمایه بودیم. خیلی جذاب اومد به نظرمون، رفتیم تو دلش. یعنی شما دو تا کاسه رو یکی کردید، بزرگتر شد، کیک بزرگتر شد. اون زمان نمیدونم چقدر سخت بود اتفاق. بعد بذار این تامین سرمایه رو ادامه بدیم. بعد برمیگردیم به مرج. خب این مرج شدید و فلان، باز جلسه کردید جدیدن امروز نه چند وقت بعد از مرج دیگه نه. خب همین بحثش کردم. خب پس برگردیم به مرج. حالا مرج چه اتفاقی افتاد؟ من میگم خیلی سخته. ببین ما تو بازار خودمون هم مثلا یکی دو تا بازیگر بیشتر نیستیم. این مرج اگه اتفاق شاید به ما کمک کنه، ولی اینکه راضی کنی خودتون اتفاق بیفته چه جوری اصلا اینو به ما بگو. ببین سال 97 از کی متولد شد و بعد از اینکه محصولش اومد بالا تقریبا شهر رو اصطلاحاً میگم فرش می‌کرد دیگه. تقریبا تو هر بازه زمانی که میرفتی بیرون تبلیغات اسکی رو در دیوار. بعد ترسیدید اون موقع شما؟ ببین به عنوان ما حس می‌کردیم که این سکند پلیر بازار هستش، یعنی میدونستیم نسبت به ما کمتر میفروشه، ولی تو این فضایی بودیم که به ازای هر 4 تا فروش ما یه فروش هم اسکی انجام میده، با وجود اینکه تازه اومده تو بازار. و تو فضای بلایند هم رفتیم با هم دیگه صحبت کردیم، یعنی نه ما دیتایی از اونها داشتیم و انشالله نه اونها دیتایی از ما داشتن. عرض کنم که رفتیم تو فضای در واقع مرج و با یک منطق اینوستمنتی روی این مرج ما پذیرفتیم که این اتفاق بیفته. به شدت کار سخت و یعنی پس هم مرج شدن اونا اینوست کردن؟ نه از دل هولدینگ ماموت به وجود اومده بود. تو دل هولدینگ ماموت یک در واقع شرکتی هست به نام مکس کپیتال که این عملا ویسی هستش دیگه، روی استارتاپ های مختلف داره سرمایه گذاری میکنه
مکس پذیرفت به ازای این مرج عدد قابل توجهی رو این مرجره در واقع اینوست بکنه. یعنی اینکه انگار فرست پلیر و سکند پلیر رو دارن با هم دیگه ادغام میشن، یک در واقع انگار سبد بزرگتر داره تشکیل میشه، به ازای رشد کردن این سبد بزرگه حاضر هستش که یک عددی رو تو این پس یه ران دیگه اونجا روی اون مرجر. خب حالا چطور شد که اولی که مدیرای اونا چی شدن، شما چی شدید، چجوری با هم فرآینداتون یکی شد، تیماتون یکی شد، بعد اینکه چطور شد بیمیتو رو گذاشتید کنار، اسکی رو گرفتید، اسم اسکی شد اصلی. آره درست الان اسکی هست. از کنم خدمتت که برگردم سال قبلی خیلی کار سختی ها. یعنی شما به عنوان فاندر وقتی میری به این سمت و سو که بخوای بپذیری بچه‌ها تو شریک. آره بچه‌ها تو شریک. هی دوست داشتم اینو استفاده نکنم ولی آره واقعا بچه‌ها تو شریک بشی با یه نفر دیگه خیلی انتخاب سختیه. ولی نهایتاً فکر میکنم که باید به این داستان نگاه میکردیم که ما هدفمون از راه انداختن این بیزنس در واقع اینسنتیوهای مالی بودش. یعنی نهایتاً قرار هستش که یک پولی بیاد در دستت، یعنی بخوای رشد بکنی و بخوای پول در بیاری دیگه. این اتفاق اینو رقم میزدش. با این منطقه میشدش این رو پذیرفت و رفتیم سراغ در واقع این مرج. عرض کنم خدمتت که خب یه قسمت خوبی از علت این که پذیرفتیم با زمین اتفاق بیفته اون نان کش ولیوی بودش که احتمالاً اسکی میتونستش با منطقه بودن در یک هلدینگی مثل هلدینگ ماموت واسه ما بیاره دیگه. آورد اسمارت مانی رو آورد. آره اسمارت مانی اومدش 1400 اومدش. یه قرارداد تلویزیونی بودش که بین ماموت و دو تا شرکت دیگه در واقع پس از اونجا تبلیغات تیوی تون شد. آره از اونجا هم تبلیغات تلویزیونی تبلیغات تلویزیونی شروع شدش و این در واقع اون نانکشی بود که تقریبا خیلی قرارداد جذاب و بدون بی‌بدیل میگن دیگه. با تیم مدیریتی اسکی کلا رفت کنار. نه ما اونجا سعی کردیم از تمامی نیروهایی که تو اسکی بودن هم استفاده بکنیم. مرجع این شکلی شکل گرفتش که 50% از یک شرکت جدیدی تأسیس شد که 50% از اون شرکت تمامی سهامداران قدیمی بیمیتو بودن، 40% تمامی سهامداران قدیمی اسکی بودن و به ازای اون اینوستی که مکس انجام داده بودش 10% هم گرفت. خب پس اینجوری شد که 50% بیمیتو، 40% اسکی، 10% هم مکس. خب آقا احناری چیکار کردی بس؟ ایشون با منطق بیزنسی که به داستان نگاه می‌کردش تو همون قدم‌های اول اوکی رو داد. انجل دومی خیلی سخت بودش بعد آنبورد کردنش، ولی نهایتاً اسم در واقع ماموت که می اومد متوجه در واقع اسکیل بیزنس اونها میشدش و میدونستش که احتمالاً چه عدد ولیوهایی میتونه خود ارتباط با ماموت برای ادامه این بیزنس داشته باشه. الان اینجوری که پیش رفته تو فکر کنم خیلی درصد کمه، درسته؟ حالا نمیتونی بگی ولی کم باشه چقدر نه حالا برای خودت راضی من اینجوری به داستان نگاه میکنم که یک سهم کوچیک از یک کیک بزرگ خیلی ارزشمندتر از یک سهم بزرگ از یک کیک. این جمله خیلی مهمه دوستان. یعنی اینکه ما خیلی برام مهم مثلا درصد 40% 50% تایش مثلا اینکه شما 40% از این کیک کوچیکو داری فایده بزرگ داره، ولی شما الان مثلا یه درصد که خودت راضی ولی از یک کیک خیلی بزرگ. یعنی به نظرم من یه کیس خیلی جالبی هست شما توی اسکی و بیمیتو که خیلی راحت درصد دادید. یعنی اولش که تو مرحله آیدیا درصد خوب دادی، بعد انجل گرفتی اتفاقی درصد اونجا دادی، رو مکس هم که راحت اونجا دیگه بعد ارزش گذاری خوب بود و 10% داد. فکر کنم اونجا دیگه تیم لطیفه دیگه اینجا کارش کرد. وقتی شما 10% داری میدی به یکی یعنی واقعا داره احتمالاً عدد خیلی خوبی هم داده بهتون دیگه. آره پس اونجا فکر کنم قدرت چونه زنی آقا تیم میدش. آره واقعا تیم که خیلی بیزنسمنه دیگه. بله کارش ایشون واقعا اولی که از سلام عرض کنم اگه ما رو میبینه، امیدوارم که ببینه البته. حتما. خب بسیار بگویید اگه بعدش از مرج داشتم میگفتم و بعد از اینکه در واقع این اتفاق افتادش ما در واقع این اون ارزش در واقع ماموت اینجا مشخص شد و
در ادامه حالا موضوع در واقع چیزم پرسیدی، نمیدونم بریم سمت فروش یا نه، اینکه بیمیتو چجوری شد اسکی و آره اینا. آره ببین توی نقطه‌ای تو سال 1400 ما واقعیتاً به این جنبندی رسیدیم که شاید تمرکزمون صرفاً در صنعت بیمه کار درستی نباشد. یعنی تو اگریگیتوری صنعت بیمه، یعنی که تو بخوای به عنوان مقایسه گر صرفاً باشی تو صنعت بیمه شاید منطقی نباشه. ما هیستوریکال دیتایی داشتیم که تعداد خوبی از مشتریان تقریباً بی خطری بودن، طی این 5 سال با ما بودن و تقریباً هیچ خسارتی رو نداشتن. اینجا یه منطق ایجاب میکرد که ما بریم یک شرکت بیمه ثبت بکنیم و از این در واقع خراب کردیم و از این در واقع دیتا بخوایم با منطق اینکه یک پیشنهاد و آفر بهتر از بقیه شرکت‌های بیمه به این جنس از مشتریان بدیم اقدام بکنیم دیگه. یعنی بریم یه شرکت بیمه ثبت بکنیم، بگیم آقا به جایی که از این به بعد از شرکت بیمه X و Y بخر، بیا از شرکت بیمه حالا بیمیتو اسکی بیا اون بیمتو بخر. و یک گزینه این بودش، یک گزینه هم این بودش که آقا با همین مدل بریم جلو ببینیم چه اتفاقی میافته. یه در واقع شاید بگم تغییر استراتژیک تو مدل کسب و کارمون این بودش که یک ارزش پیشنهادی رو بیایم تو دستمون بگیریم و ببریمش به سمت صنعت‌های مختلف و در واقع با این منطقه بخوایم کارمون رو یه مقدار اسکیل بدیم و گزینه سومی انتخاب شدش. ما ترجیح دادیم به جای اینکه اگریگیتور صنعت بیمه باشیم، این مبحث در واقع مقایسه گری رو ببریم تو صنعت‌های دیگه و اونجا شد که در واقع رفتیم به این سمت و سوت یک اسم بهتر واسه فعالیتمون انتخاب بکنیم. باریکلا. پس فهمیدم این که اسکیه برای اینه که شما مقایسه از جای مختلف بیاری. الان چی بود جدید چی داری؟ الان بیمه که رفتی هنوزم نگرفتی ولی داری ناامید میشی میری جای ناامید نشدیم. ما داریم بازوهای دیگری رو به خب بازوی دوباره تمرکزت خراب میکنه. نه به عنوان یک انتیتی کاملا جدا ولی در لوای فعالیت‌های اسکی داره اضافه میشه. خب کی میشه؟ 2 سال پیش اسکی وام به ما اضافه شد با منطقه اینکه بتونه سولوشن های پرداخت به در واقع اند یوزر هامون بده، بخواد تفسیر بکنه، بخواد مدل های پرداختی متفاوت تری نسبت به چیزی که تو صنعت بیمه داره بهش اشاره میشه رو بهمون بده. اسکی سرمایه تا چند روز آینده اضافه خواهد شد. جدیده دیگه. البته این تاریخش الان داریم توی تیر ضبط میکنیم، آخرای تیر نمیدونم حالا کی منتشر میشه، ولی احتمالاً اسکی سرمایه اومده باشه. اسکی سرمایه احتمالاً تا اون زمان که منتشر بشه بالا هستش با همون ارزش پیشنهادی مقایسه. یعنی تو اسکی وام شما اعتبارها و وام‌های مختلف رو با هم مقایسه می‌کنید و نسبت به نیازتون اون اعتبار یا وام رو دریافت می‌کنید. تو اسکی سرمایه قرار هست شما سولوشن‌ها و پیشنهادات مختلف اینوستمنتی رو با هم دیگه مقایسه سرمایه‌گذاری تو جاهای مختلف رو قرار هستش به پیشنهاد بده و این در واقع به مرور زمان باز هم بیشتر و بیشتر خواهد شد. یعنی تو سال پیش رو احتمالاً باز هم از خدا بداد کنه. خب خدا بداد کنه. اوکی بسیار عالی، دست شما در خیر. مرسی بابت صحبت عالیت و اون شفافیتی که داشت صحبتات. فکر کنم کمتر کسی میشه یا راحت صحبت بکنه. البته یه سری دیتا هم نگفتی بهمون ولی خب به هر حال نمیخوام زیاد ورود بکنیم. صحبت پایانی برای بچه‌ها اگه دارن اینو نگاه بکنن این که فکر کنم این دوربین شما باشه، اگه دوست داشتی چیزی بگی آره من تو قدم اول خیلی ممنونم از شما، تیم خوبتون بابت در واقع اضافه کردن این نالج یا شیر کردن این نالج به این تو اکوسیستم. خیلی ارزشمنده. احتمالاً کسانی که اینا رو میبینن و فالو میکنن احتمالاً در آینده نچندان دور ارزش این اقدام شما رو مرسی. من هم میخوام همون اسمی که گفتی از من میمونه تو آینده واقعا شعار نیست. یعنی تهش این که اینقدر ما داریم هزینه میکنیم، اینقدر هم واقعا کیفیت و حال کیفیت قابل قبولی هستش، اینی که تهش چند سال دیگه، 1 سال دیگه، 2 سال دیگه بیان و استفاده کنن جلوی ضرر بزرگی آدما رو بگیریم. چون واقعا همین تجربه‌ای که شما گفتی کلی چیز، همین که اینقدر باز بودی، تونست سرمایه مختلف بگیری، تونست تامین سرمایه درست انجام بدی و کلا خیلی به نظرم که خیلی بسته به
بیزینس نگاه نکردی خیلی به کمک، یعنی بخوایم جمع‌بندی چیزی که باید بهش نگاه بکنیم توی بیزینس خودمون اینه که بعد این نکته رو در نظر بگیریم. آره از این قسمت که رد بشیم، من خیلی دوست داشتم با دوستان این موضوع رو مطرح بکنم که اولا اگر نیت کردین که وارد این صنعت بشین، صنعت در واقع شاید بگم آنلاین بگم، باید خیلی آدمای صبوری باشین، یعنی این شکلیه که امیدواری زیادی به آینده داشته باشین و پا پس نکشین. این تو قدم اول هستش، این هستش که اون کفش آهنی رو باید پاتون بکنین و منتظر هر اتفاق ناخوش و دلسرد کننده باشین، ولی باز هم شما اون در واقع اون اینسنتیو داشته باشین که به اون نتیجه‌ای که فکر می‌کنین لیاقتش رو دارین و استحقاقش رو دارین برسین و نهایتاً هم این که بمونیم و بسازیم دیگه. این دقیقاً سوال آخرم یادم اومد، چون ما اینجا یه کات زدیم سوال آخرم یادم نمیاد، ولی اینکه همین بمونی و بسازی، واقعا میمونی میسازی؟ چیه داستان؟ ببین نهایتاً اگر بخوام با همه جوانبی که امروز تک تکمون به لحاظ روحی و حسی و حالی باش درگیر هستیم بخوام بهش اشاره بکنم، باز هم آینده این کشور فکر میکنم که در دست کسانی هستش که امروز شاید تو دهه چه میدونم 30 و 40 زندگیشون هستن، شاید کمتر 20 و 30 و 40 زندگیشون هستن و اینها هستن که آینده اینجا رو میسازن. رفتن و رها کردن به نظر من شاید تو طولانی مدت برای هیچ کدوم از طرفین شادی و خوشحالیه رو نمیاره، اون درون خوشحال رو نمیسازه و همیشه اون کسانی که میرن، کلی از دوستان ما هم هستن دیگه، یه قسمتی از خودشون اینجا جا میذارن و میرن و این خیلی ناراحت کننده است که هر دفعه باهاشون صحبت میکنی همیشه دنبال اون یه قسمت باقی مونده خودشون میگردن اینجا. سخت ترجیح میدی که بمونی ولی اون جا نذاره چیزی ها؟ آره اون جا گذاشتن، البته چون خودم یه تجربه چند سال زندگی کردن اونور رو دارم و من 3 سالی تو آلمان زندگی کردم و خب خاطرات اون زمان همین این رو داره تایید میکنه. یه قسمتی از من اینجا مونده بودش، خیلی گذشته از سال 2000 تا 2099 تا 2002 تقریبا اونجا بودم، خیلی ازش گذشته، ولی همیشه اون قسمتی از خودم که اینجا مونده بود رو حس میکنم که همه آدمایی هم که امروز بیرن با وجود تمام سختی ها میدونم واقعا زندگی کردن امروز اینجا به شدت سخته، به شدت ناراحت کننده و غم انگیزه، ولی نهایتا اینجا اگر صاحب و در واقع مالکی داره خود ما هستیم. باریکن ان شاءالله که الله خیره، اتفاقات خوب بیفته. دمت گرم، مرسی از شما که تا الان پیش ما بودید. امیدوارم که به درتون خورده باشه. اگه سوالی بحثی کوی تخفیفی از است که چیزی خواستید زیر بنویسید، ما در خدمت باشیم و برای تمدید. با سوال واقعا خیلی زیاد بود، مثل اینکه مثلا شما اینکه رپتیتیو نیست بیزینس رو شاید مثلا سال یه بار با آدما بیان، اینا همه سوالایی بود که حالا ان شاءالله بازم ازت یه تایم می‌گیریم و بعد در خدمت باشیم. مرسی ازتون، خداحافظ.